سلام علیکم داداش. علیک سلام. داداش منو فیضان فرستاده، خیلی ازتون تعریف میکرد. تعریف؟ آره شما عکس ادیت میکنید نه؟ اون میگفت کارتون خیلی حرفه‌ایه. خب منم میخوام برام عکس ادیت کنین. داداش من همه تلاشمو میکنم که بعداً مشتری شکایت نکنه. آره نباید شکایت کنه وگرنه ضرر میکنین. خب 2 عکس اونا رو کنار هم بیارید، یعنی جوری به نظر برسه انگار یکیه. یعنی چی؟ من نفهمیدم. الان میگم. ببین 2 عکس رو باید ادیت کنی، یه جوری به نظر برسه که این یه عکسه، یعنی 2 عکس جداست. اونا رو باید با هم یکی کنی. فهمیدی؟ آره فهمیدم. فلشو بدیم من. بفرما. بذار ببینم این یکی. این نه این نیست، این پایینی. باشه. اونو باز نکن. کدوم عکس رو میخوای؟ این یکی و این. خب این 2 عکس. آره همین. اینو با این با هم ترکیبش آره کنم. همین 2 رو میگم، درسته. نظرت چیه؟ خوبه؟ آره عالی شد پسر، چقدر حرفه‌ای شده. کاملا واقعی به نظر میرسه. خب دیگه اینم از این. مامان تا شب همینجا میمونید؟ نه اگه اینجا بمونم خیلی به چشم فرهان میام. و در ضمن من به آبجی در مورد همه اشتباهات و رفتارای تارا خانم گفتم. اون بیچاره الان آشفته است، فکر میکنه باید چی کار کنه. آره این که درسته، اما فرهان طرفدار تاراست. اما دیگه طرفداریشو نمیکنه. چرا داری میخندی پسر؟ یالا بگو چی کار کردی؟ اما برای این کارم پول میخوام. حتی نه این بار کارم یه نمه بزرگه. باید به هم قول بدین یه موتور جدید برام میخرین. باشه برات موتور جدید میخرم. بگو چی کار کردی؟ بیاید دنبالم بیاید اینجا. یالا بیاین دیگه سریع. بزن بعدی بازم هست. ببینم اینا رو از کجا آوردی کاظم؟ به دوستم گفتم ادیت کنه، یه عالمه بهش پول دادم. اما اگه اینو برای فرهان بفرستم خیلی باهوشه، میفهمه. وای آبجی شما چرا نگرانین؟ من براش راه حل خوب دارم. یه سیم کارت جدید خریدم. وقتی این عکس‌ها از یه شماره ناشناس برای داداش فرهان فرستاده بشه، نه به شما شک میکنه و به تارا هم دیگه اعتماد نمیکنه. قربون پسر باهوشم برم. وای داداش گلم. خب موتورم چی میشه؟ آره یادم هست. این پسر خیلی حریصه. مامان اینو ببین. لطفاً ببریمش کلینیک من، همین نزدیکی هست. فرهان تو چطور میتونی به تارا شک کنی؟ عکس‌ها رو بهم نشون بده. لطفاً بیشتر از این توضیح ندی. دیگه چه دفاعی از خودتون دارین؟ من هیچی نمیگم. تو خودت ببین. گالریو باز کن. بجم سریعتر کار کن. زرین
داری چی کار میکنی؟ دارم دوباره برمیگردم اتاقم. از آبجی پرسیدی یا سرخود داری؟ تو چت شد؟ غلام حلقه به گوش تارا به کارت برس. مامان چه نیازی از خاله بپرسم؟ با این اتفاقی که افتاد اگه فرهان دلش برای اون بسوزه و تو این خونه نگهش داره، بازم خاله از جلو چشمش اونو دور نگه میداره. اما بازم دخترم، مامان تارا دیگه 100% از اینجا میره. بهتون تبریک میگم. دارید مادر بزرگ میشین.